امشب در 24 نشست مشترک شماری از چهره‌های سرشناس مخالف جمهوری اسلامی. اتحاد احتمالی اپوزیسیون ایرانی خارج از کشور چه معنایی برای جنبش اعتراضی ایران و سرنوشت جمهوری اسلامی داره؟ افزایش شمار قربانیان زلزله در سوریه و ترکیه به بیش از 7100 نفر. سازمان بهداشت جهانی خبر از احتمال کشته شدن 27000 نفر داده. گزارش فاینانشال تایمز از رقابت نفتی ایران و روسیه: نفتکش‌های ناوگان ارواح جمهوری اسلامی به حمل نفت روسیه رو آوردند. و سخنرانی سالانه رئیس جمهوری آمریکا در کنگره تا ساعتی دیگه. افکار عمومی منتظر شنیدن نشانه‌های احتمالی درباره کاندیداتوری بایدن در انتخابات 2024. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم آقایان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش شماری از چهره‌های سرشناس اپوزیسیون در اقدامی بی سابقه اعلام کردند که جمعه همین هفته نشستی مشترک در دانشگاه جورج تاون برگزار می‌کنند. این نشست با حضور حامد اسماعیلیون، نازنین بنیادی، رضا پهلوی، گلشیفته فراهانی، شیرین عبادی، مسیح علی نژاد، علی کریمی و عبدالله مهتدی در پایتخت آمریکا و با عنوان آینده دموکراسی در ایران برگزار میشه. در توییت مشترک این 8 نفر هشتگ همبستگی استفاده شده و در متن فراخوان این جلسه گفته شده حاضران در این جلسه درباره تداوم و پویایی جنبش دیدگاه‌های مشترکشون رو درباره آینده و تأثیرات جهانی تغییر دموکراتیک در ایران صحبت می‌کنند. عمار ملکی استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه با ما. آقای ملکی، در این 3-4 ماه گذشته نشانه‌هایی بود که این افراد به هم نزدیکتر میشن. یک بار هم یک توییت مشترکی زدن، ولی نخستین بار هست که در کنار هم در یک چنین نشست شرکت میکنم. درود خدمت شما بینندگان محترمتون. بله، بسیار اتفاق خوبی است. در صدد به فال نیک گرفت. مطمئنا تلاش‌هایی که در چند ماه گذشته انجام شده بوده، صحبت‌هایی که شده بوده و علی‌رغم بالاخره می‌دونیم که افراطی‌های جناح‌های مختلف که همواره مخالف به نوعی شکلی همچین شورایی بودن، این یک نشانه مثبت هستش در صدد یک شورای همبستگی که می‌دونیم که بخش بزرگی از معترضان مردم ایران انتظار همچین شورایی رو داشتن. نظرسنجی اخیر گمان نشون میداد که 85% از معترضان موافق تشکیل چنین شورایی هستند و به نظر میاد که درصد این گام بسیار مهمی است. فکر میکنید چه تأثیری خواهد گذاشت روی زمین، چه برای معترضان و چه در برخورد جمهوری اسلامی با چهره‌های اپوزیسیون؟ تأثیر مهمی خواهد داشت. خوشبختانه این 8 نفری که در هر صورت قراره که در این دانشگاه گرد هم بیایند، میبینیم که طیف بزرگی از جامعه ایران رو میتونن نمایندگی بکنن و این خودش باعث دلگرمی میشه به جنبشی که در هر صورت الان به نوعی در یک دوره خاص خودش هست. و از سوی دیگه میدونیم که جامعه جهانی هم همواره سوالش این بود که در هر صورت چه گروهی و چه دیدگاه‌هایی نمایندگی میکنن معترضان رو و با چه کسانی میتونن وارد گفتگو بشن به عنوان یک مجموعه آلترناتیوی که در صد دیدگاه‌های مختلف جامعه در بگیرن و اینها همه مطمئنا خیزش انقلابی روی گام به جلو خواهد برد. امید رو در مردم بیشتر میکنه. ما باز هم نتایج نظرسنجی نشون میداد که بسیاری از مردم گفتن که احتمالاً در اعتراضات آینده، در اعتصابات آینده شرکت خواهند کرد. خب اونهایی که شرکت نکردن همه باره سوال این بود که شاید بخشی از تردیدهاشون این بوده که در صورت چه آلترناتیوی وجود داره، چرا اپوزیسیون تشکیل نمیشه، به شکل منسجمی در نمیاد، یک شورای همبستگی یا ائتلاف اپوزیسیون شکل نمیگیره. به نظر میاد که این گام میتونه حتما این انقلاب زن زندگی آزادی رو یک بالاخره گام دیگری به جلو ببره. خود این 8 نفر هم در توییتشون از کلمه ائتلاف استفاده نکردن، از هشتگ همبستگی استفاده کردن. میدونیم که اونها در یک نقطه با هم مشترک هستن و تلاششون برای سرنگونی جمهوری اسلامی هست، ولی باز هم میدونیم که اختلافاتی هم از نگاه‌های سیاسیشون در نگاه‌های سیاسیشون وجود داره. مثلا آقای مهتدی بحثش در مورد فدرالیسم با نگاهی که شاهزاده رضا پهلوی داره طبیعتاً متفاوت هست. چقدر فکر می‌کنید که میتونن فائق بیان بر این اختلافات؟
من فکر میکنم که یقینا یک اصول مشترکی رو در این مدت دربارش حتما صحبت شده، کار کردن و مطمئنا بر مبنای اون اصول مشترکی هستش که در هر صورت طرفین اون رو پیدا خواهند کرد و اون مبنا وقتی قرار بگیره در صورت اختلافات وجود داره. ممکنه بسیاری از این افراد یا افرادی که نزدیک به این افراد هستند بخوان در آینده ایران در یک ساختار دموکراتیک با هم رقابت بکنند. من حدس میزنم در اصل مطمئنا میتوان به اون اصول نزدیک شد، به گونه‌ای که شاید هم خواسته های مثلا تمرکز زدایی که شاید آقای مهتدی و بسیاری دیگر از فعالان در ایران به دنبالش هستند و هم هست یک پارچگی سرزمینی که همه بر سرش توافق دارند و هم اصول بسیاری دیگری که من میدونم که اونها اشتراکات این مجموعه خواهد بود. امید میشه داشتش که در اصل این اصول شکل گرفته بشه، به نوعی به یک توافق رسیده باشه و اون بتونه باز هم شکلگیری شورای همبستگی یا این ائتلاف اپوزیسیون رو باز هم به نوعی منسجمتر و مستحکمتر بکنه. از منظر جمهوری اسلامی تا به حال اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید همچین انسجامی در بین چهره‌های اپوزیسیون تجربه نکرده بودن. چقدر به نظرتون برای مقامات در ایران میتونه نگران کننده باشه چنین انسجامی؟ بله، جمهوری اسلامی واقعا براش یک خبر بسیار غم انگیزی است و اینکه تلاش‌های بسیاری کرده. ما در اصل کسانی که با فضاهای شبکه‌های اجتماعی آشنا هستند تحلیل می‌کنند، دنایی به رصد می‌کنند، می‌دونن که در همین چند ماه گذشته تلاش‌های بسیاری از طریق همین لشکر سایبریشون و در شکل‌های مختلف شکل گرفت حمله بکنن به اسم طرفداران آقای پهلوی و آقای اسماعیلیون، با اسم طرفداران نمیدونم فدرالیسم به طرفداران دیگر گروه‌های آقای پهلوی. منظوری که این تلاش‌ها انجام شده و بخشی از اون هم البته گفتم افراطی‌ها هستن، اما می‌دونیم که نقش مهمی در جمهوری اسلامی در این که هیچ ائتلاف یا نزدیکی یا یک همبستگی معناداری بتونه شکل بگیره تلاش شده و اون رو ادامه خواهند داشت و این به نظر من هوشمندی این مجموعه هستش که بتونه اینها رو در نظر بگیره و اجازه نده که در صد این همبستگی و این نهالی که در صد داره شکل میگیره بتونه به یک درخت تناوری تبدیل بشه و به اون نتیجه که در صد مردم، اصل مسئله دغدغه همه ما مردم ایران و خود ایران هستش و این رو بتونن به اون جایی برسونن که در صد این انقلاب به ثمر بچینه. آقای ملکی به نکته مهمی اشاره کردید و این بحث واکنش‌ها در شبکه‌های اجتماعی که بعضی اوقات اشاره کردید به نظر میاد ممکنه بعضیش سیستماتیک باشه از سمت جمهوری اسلامی، اما طبیعتاً بخشش هم ارگانیک است. چه فکر می‌کنید چه کار باید و چه کار میتونن این چهره‌ها بکنن که از حامیانشون هم مطمئن باشن که اونها هم پشت سر اونها در این همبستگی ایستادن؟ بله، این خیلی اهمیت داره. یقینا هم که میگید فقط همه چیز بر اون نیستش که بگیم که در صد دخالت‌های جمهوری اسلامی ارتش سایبریش هست. میدونیم طرفداران متعصب در میان تمام گروه‌ها وجود دارن و این انکار ناپذیر هست، اما اون نقش در صد رهبری هر کدوم از این افراد در میان طرفدارانشون هستش. همواره در حوزه‌های علوم سیاسی تعریف میشه که رهبر کسی هستش که جلوی طرفدارانش حرکت میکنه. اونهایی که پشت طرفدارانشون حرکت میکنن رو به اصطلاح بیشتر پوپولیست میگن در حوزه علوم سیاسی و من فکر می‌کنم این پختگی رو میشه در بسیاری از این افراد دید. در این مدت هم بوده که اجازه ندهند که در صورت اون افراطیون، اون نیروهایی که در صورت بیشتر قصدشون ایجاد اختلاف، ایجاد به نوعی بحران برای شکل‌گیری همچین همبستگی هستش، اونها رو مهار کنند و من فکر می‌کنم در میان خودشون هم حتما یک اصول اخلاقی که همه بالاخره رعایت بکنند. مطمئنا اختلاف وجود داره، از این به بعد بالاخره دیدارهای خواهد بود، از این بعد قاعدتاً حرکت‌های مشترکی خواهد بود و این انسجام رو به نوعی در عین حالی که اختلاف خواهند داشت با گفتگو بتونن حل بکنن و این همبستگی رو حفظ بکنن. ممنونم از شما. عمار ملکی، استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه هلند با ما. تصاویر زنده داریم از دیاربکر در ترکیه، جایی که نیروهای امدادی همچنان در تلاش هستند تا شهروندانی رو که زیر آوار گیر کردن نجات بدن. با گذشت هر ساعت به خصوص در سرمای شدید اونجا شانس زنده ماندن کسانی که زیر آوار هستند کمتر و کمتر میشه. تصاویر تکان دهنده‌ای در ساعت‌های گذشته در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده، هم در نقاط جنوبی ترکیه و هم در سمت آنور مرز در شمال سوریه. در چند مورد چند کودک رو تونستن از زیر آوار نجات بدن، اما بیم اون میره که ممکنه تعداد کشته به بالای 27,000 نفر هم برسه. هر لحظه و هر ساعت بر شمار کشته داره افزوده میشه. بسیاری از کشورهای جهان کمک‌هاشون رو دارن به منطقه اعزام میکنن، هرچند در مورد سوریه کمک رسانی به خاطر شرایط حکومتی اونجا دشوارتر هست. از جمله ایالات متحده گفته که حاضر نیست مستقیما با دولت بشار اسد در زمینه کمک‌های
بشردوستانه همکاری کنه. تصاویر زنده رو می‌بینید از دیاربکر ترکیه. در حالی که شمار قربانیان زلزله در ترکیه و سوریه به بیش از 7100 نفر رسیده و این آمار مدام در حال افزایشه، سازمان بهداشت جهانی گفته احتمالاً تعداد جانباختگان این زلزله تا 27000 نفر افزایش پیدا می‌کنه. رجب طیب اردوغان با اعلام 3 ماه وضعیت اضطراری در ترکیه گفته دولت در حال آماده سازی هتل‌هایی در شهرهای مختلف برای اسکان زلزله زدگانه. طی 2 روز گذشته امدادگران کشورهای مختلف به ترکیه رسیدن و رهبران کشورهای مختلف با تماس با اردوغان گفتن آماده ارسال کمک‌های انسان دوستانه به مناطق زلزله زده در جنوب این کشورند. با شروع عملیات امداد و نجات برنامه‌ریزی‌های لازم برای آماده سازی هتل‌هایی که در فصل زمستان تعطیلن برای میزبانی از آسیب دیدگان در حال انجامه. تنها در منطقه آنتالیا 50000 تخت برای این منظور آماده شده. ما از 70 کشور مختلف و 14 سازمان بین‌المللی پیشنهاد کمک دریافت کردیم. رهبران 18 کشور برای همدردی و کمک با من تماس گرفتند. من از همه دوستان ترکیه تشکر می‌کنم. حمایت و پیشنهادهای کمک شما در این روزهای سخت رو فراموش نمی‌کنیم. شرایط فعلی دولت رو ملزم به اقدامات فوق‌العاده کرده. در 10 استان ترکیه زلزله فاجعه درست کرده. بر همین اساس تصمیم گرفتیم 3 ماه وضعیت فوق‌العاده اعلام کنیم تا عملیات جستجو و نجات بازماندگان سریعتر انجام بشه. 70 ayrı ülke. نرگس هورخش همکارم از آدنا در ترکیه با ماست. نرگس یه تصویری به ما بده از وضعیت اونجا. بله فرداد، اینجا آدانا هست، یکی از 10 استانهایی که گواه مرگبارترین زلزله تاریخ بوده. اینجا ما در مرکز شهر آدانا قرار داریم و همونطوری که شما می توانین ببینین و مشاهده کنین عملیات نجات قربانیان این رویداد در این شهر همچنان ادامه داره. این یکی از ساختمان‌هایی است که در حال حاضر به گونه کامل ریزش کرده و از ساعتها نیروهای امدادرسان تلاش میکنند که قربانیانی که زیر این آوارها ماندن را نجات بدن. پیشتر نیروهای امداد اعلام کردند که برخی از قربانیان را تلاش میکنند از زیر این آوارها بکشند. تنها این شهر گواه چنین آسیب‌های عظیمی نیست. در 9 استان دیگر هم وضعیت همچنین هست و در حال حاضر عملیات امداد در سراسر این 10 ولایت به گونه جدی ادامه داره. تا حالا بیشتر از 430 پس لرزه صورت گرفته که این ترس و رعب را میان مردم این 10 شهر افزایش داده. حتی ما میتونیم ببینیم که اغلب ساختمان هایی که در این محله هستند ترک خوردن و امکان ریزش آنها هم وجود دارد. بسیاری ها شهر را تخلیه کردن. فرودگاه آدانا به شدت مشغول است و این باعث شده که رفت آمد و تراکم پروازها با مشکل روبرو شود. در کنار این هوای سرد و مسیرهایی که در پی این زلزله آسیب دیدن وضعیت را برای رسیدگی به این بحران سخت‌تر ساخته. به ویژه در استانهایی که در حال حاضر برف میباره و به ویژه از سمت شب وضعیت به شدت بدتر میشه. این مسئله باعث شده که امکان افزایش میزان جانباختگان را بیشتر کنه. در همین شهر در چندین نقطه‌ای که ما رفتیم دیدیم با وجود این که امدادگران ساعت هاست مشغول کار هستند اما نتوانستند که افراد را از زیر آوار بیرون بکشند. در هر صورت انتظار میره که میزان قربانیان به شدت افزایش پیدا کنه و همینطور در سوی دیگر دولت ترکیه در بخش‌های مختلف با نهادهای بین‌المللی و نهادهای کمک رسانی که در داخل ترکیه هستند تلاش میکنن به بخش‌های مختلف برسن. به ویژه استان هاتای
یکی از استانهایی هست که بیشترین آسیب را دیده، بیشترین قربانیان را در خودش داره و به دلیل اینکه راههای مواصلاتی به آن شهر آسیب دیده بودن و کامل تخریب شده بودن، در یک روز گذشته کمتر نیروهای امداد رسان توانستن آنجا برسن. اما حالا به نظر میرسه دولت ترکیه بیشترین تمرکزش را به این شهر داشته و در گزارش هایی که ما در ساعت های گذشته دادیم بخشی از افراد به شمول زنان و کودکان از زیر آوارها بیرون آورده شدن. نیروهای نظامی هم سهم خودشان را دارن. گفته شده که بیشتر از 7000 نظامی به این شهر تنها فرستاده شده و کشورهای جهان هم تا حالا آمارهایی که وجود داره بیشتر از 3000 امدادگر را به این 10 شهر فرستادن، در کنار این که تلاش میکنن کمک های بشری و نیازهای اولیه مردم را هم به ترکیه ارسال کنن. خود دولت ترکیه گفته که در حال حاضر بیشتر از 61000 نیروی امدادرسان در کنار نیروهای امنیتی ژاندارمری در حال رسیدگی به مردم هستند و تلاش میکنن که هر چی زودتر این بحران را مهار کنه. بحرانی که به نظر میرسه ساده نیست، وضعیت به شدت نگران کننده است. مردم حیران هستند، نمیدانند چی کار باید بکنن و ویدیوهایی که در رسانه ها پخش میشه واقعا قلب همه را به درد آورده، به این دلیل که کودکان جانشان را از دست دادن و امکان نجات این افراد به شدت سخت است با وضعیتی که در حال حاضر در این شهرها وجود داره. نرگس، حین صحبت‌های تو داشتیم تصاویر رو می‌دیدیم که بیشترشون با پهپاد گرفته بودن از آسمان، تصاویر شبیه تصویری که آدم از آخرالزمان داره به نظر میرسه. بسیاری از خونه‌ها خراب شدن، حتی اونایی که سالم موندن مشخصه که بنای خیلی محکمی ندارن. الان کسانی که اونجا در شهر هستن گمان می‌کنم همه که نمیتونن شهر رو ترک بکنن. چه وضعیتی دارن؟ الان نزدیک نیمه شب، میخوان برن بخوابن، آیا به خونه‌های خودشون میرن؟ در خیابان در چادر هستن؟ چطوری زندگی میگذره؟ نه فرداد، اینجا همه ساختمان ها تقریبا خالی از مردم شدن. بسیاری از خانواده هایی که در حال حاضر اینجا هستند در خیابان ها به سر میبرند. همه با همدیگر یک جمعیتی را تشکیل دادن و تلاش میکنن به همدیگر دلداری بدن. بسیاری از ساختمان ها حتی برق ندارن و خاموش هستن. ما میتونیم ببینیم که کل شهر به گونه به سکوت فرو رفته و همه جا تاریک هست. بسیاری ها را ما 1 ساعت قبل از فرودگاه آدانا به اینجا آمدیم، دیدیم که فرودگاه آدانا به شدت شلوغ هست. تعداد زیادی از مردمی که حالا امکانش را دارن تلاش میکنن که از طریق پروازهایی که حداقل تا حالا وجود داره به شهرهایی برن که فکر میکنن امنیتشان میتونه تامین شود. اما بخش بزرگی که در حال حاضر اینجا هستن در خیابانها به سر میبرن و نیروهای امدادرسان تلاش میکنن با آنها مواد غذایی و کمپل و حداقل اون امکانات اولیه‌ای که بتونن در خیابانها هم شبشان را به سحر برسانن برای آنها فراهم میکنن. ولی میتوانیم بگوییم که هوا به شدت سرد هست. مردم با وضعیت رخت-باری دارن زندگی میکنن و ماندن که چی کاری میتونن بکنن. برخی هایشان با توجه به وضعیتی که دارن خشمگین هستند. بسیاری هایی که ما با آنها صحبت میکردیم میگفتن که میزان کمک رسانی آنچنانی که توقع میره در شهرهایی که آسیب دیدن وجود نداره و در کناری که حالا بعضی های دیگه هم ستایش میکنن از آنچه که دولت ترکیه انجام داده، منتها با توجه به حجم آسیبی که این 10 شهر دیده میزان کمک رسانی به نظر میرسه ناکافی هست و نیاز است که جهان و دولت ترکیه دنبال راههایی باشه که بتونه این بحران عظیم را به نحوی مهار بکنه. نرگس، تصاویر بسیار تکان دهنده است، ولی هر چقدر هم آدم تلاش بکنه اینکه آدم خودش رو بخواد جای کسانی که اونجا هستن بذارن تقریبا غیر ممکنه. خانت رو از دست دادی، هوا به شدت سرده و در این وسط احتمالاً تعداد زیادیشون هم از سرنوشت عزیزانشون بیخبرن.
دقیقاً همینطور است. اینجا با بعضی هایی که ما صحبت کردیم حرفشان این بود که بسیاری ها دنبال عضوهای خانوادهشان هستند، بسیاری ها دوستانشان جانشان را از دست دادن و در حال حاضر نمیدانند که چی سرنوشتی در انتظارشان است. حتی در همین جایی که پشت سر من هست بسیاری ها زیر آوار هستند و نیروهای امداد می توانند که صداهایشان را بشنوند، اما به دلیل اینکه میزان تخریب بسیار جدی هست تا هنوز با وجود تلاش‌های گسترده نتوانستند که قربانیان را از زیر آوار بیرون بیارن. این روزها میتونیم بگیم تلخ‌ترین شب و روز برای مردم ترکیه هست و همونطوری که تو گفتی هر قدر ما بخوایم تلاش کنیم که درک بکنیم مردمی را که در این وضعیت هستند واقعا دشوار است، با توجه به اینکه عزیزانشان ناپدید است و نمیدانند که چی زمانی قرار است از این وضعیت به یک حالت تقریبا عادی‌تر خواهند رفت و به نظر میرسه وضعیتی نیست که حتی تا ماه‌های آینده هم بتونه مردم به وضعیت عادی و به زندگی عادیشان برگردن. ممنونم از تو نرگس هورخش، همکارم از آدانا در جنوب ترکیه. فاینانشال تایمز در گزارشی گفته دنبال تحریم‌های غرب علیه روسیه حداقل 16 کشتی که بخشی از شبکه ناوگان ارواح هستند و به ایران اجازه میدن تحریم‌های آمریکا رو دور بزنند در 2 ماه گذشته شروع به حمل نفت خام روسیه کردند. تجزیه و تحلیل فاینانشال تایمز نشون میده که حجم نفت خام روسیه در نفتکش‌هایی که به عنوان بخشی از ناوگان ارواح ایران شناخته میشن از زیر 3 میلیون بشکه در 3 ماه پیش به بیش از 9 میلیون بشکه در ماه جاری رسیده. فاینانشال تایمز گفته حق بیمه برای تجارت نفت روسیه بین 50 تا 100% بالاتر از نرخ‌های عادی بازاره و این یکی از عواملی که تجارت نفت روسیه رو برای نفتکش‌ها جذاب‌تر از جابجایی و تجارت نفت سایر کشورهای تحریمی مثل ایران یا ونزوئلا کرده. دانیل رات، مدیر تحقیقات سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ماست. آقای رات، شاید خیلی هم جای تعجب نداشته باشه این حجم از تحریم‌های بین‌المللی علیه 2 کشوری که نفت زیادی دارن، ایران و روسیه، خودش شرایط رو برای قاچاق مهیا میکنه، اینطور نیست؟ عصرتون بخیر. بله درسته، این صحیحه که شما گفتین. من فکر میکنم یک سری باید پیش زمینه رو در این زمینه در موردش بحث بکنیم. بیشتر از 10 دهه میرسه که در واقع از موقعی که اوباما دولت رو در دست گرفت که اینها دارن این در واقع تحریم ها رو دور میزنن. این مسئله براشون یه خورده سرعت پیدا کرده و در 3 سال گذشته خیلی تونستن موفقیت آمیز عمل بکنن. روسیه از تجربیات ایران استفاده کرده، نگاه کرده به ایران و همچنین متدهاشون رو در واقع کپی کردن که چطوری بتونن این تحریم ها رو دور بزنن. پس اونا دارن نگاه میکنن مخصوصا به ایران که بتونن در واقع چگونه از این کشتی ها استفاده بکنن که در واقع این نفتشون رو بتونن منتقل بکنن. روسیه داره نگاه میکنه و داره یاد میگیره از بهترین ها که دارن این کار رو انجام میدن. آقای رات، برای فدراسیون روسیه شاید حتی شرایط در مقایسه با جمهوری اسلامی راحت‌تر باشه، اینطور نیست؟ چون حدس میزنم اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید که اگر یک کشتی جمهوری اسلامی رو در آبهای بین‌المللی کسی بخواد توقیف بکنه شاید عواقب زیادی نداشته باشه، اما تعداد کشورهایی که جرأت میکنن کشتی روسی رو متوقف کنن شاید کمتر باشه. این درسته. بر روی ایران در واقع تحریم‌های بیشتری وجود داره و میشه اگر یک در واقع مقایسه‌ای به وجود اگر یک مقایسه‌ای رو در واقع بیایم اینجا بکنیم با تحریم‌های بین ایران و روسیه، ببینید در مورد روسیه مسئله تحریم‌ها مسئله در واقع سقف قیمت هست که گذاشتن روش که در واقع تا یه حد مشخصی نفت باید بخرن. اگر نگاه بکنین به همچنین اگه نگاه بکنین به آمارها می‌بینین که ایران داره 1 میلیون بشکه داره میفرسته به چین و همچنین روسیه هم داره از همین متدهای ایران استفاده میکنه که بتونه راهی رو پیدا بکنه که نفت خودش رو و بقیه مواد نفتیش رو فرآورده نفتیش رو منتقل بکنه. ممنونم از شما. دانیل رات، مدیر تحقیقات سازمان اتحاد علیه ایران هستی از نیویورک.
مقامات آلمانی گفتن قصد دارن امسال به جای میزبانی از نمایندگان دولت‌های ایران و روسیه از چهره‌های مخالف هر دو حکومت برای شرکت در کنفرانس امنیتی مونیخ دعوت کنند. هنوز اعلام نشده کدام چهره‌های مخالف جمهوری اسلامی راهی مونیخ خواهند بود، اما گری کاسپاروف، میخائیل خودورکوفسکی و یولیا ناوالنی، همسر الکسی ناوالنی، به عنوان چهره‌های مخالف پوتین عازم مهمترین نشست کارشناسان امنیتی جهانند. همزمان با اعلام این خبر، علی شمخانی که برای شرکت در نشست امنیتی منطقه به مسکو رفته، خواستار گسترش و تعمیق همکاری‌های دوجانبه بین ایران و روسیه شده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. آرامش بودم، شما خودتون قبلا به این کنفرانس امنیتی مونیخ رفته بودید، ولی امسال شاید در مقایسه دست کم با سالهای اخیر بسیار متفاوت خواهد بود با توجه به آنچه که در اوکراین در اتفاق میفته و تحولات ایران. تفاوت داره، چون ماهیت امسال و ماهیت اتفاقات امسال با سالهای پیش فرق میکنه. من از تجربه خودم 2010 یا 2011 بگم، مثلا اون موقع هم بالاخره یه بخشی زمانی بود که اتفاقاتی که مثلا اون موقع تحت شعاع قرار داده بود یا موضوع اصلی بود، خب خروج ایالات متحده از عراق بود سال 2012. قولی بود که پرزیدنت اوباما داده بود و اون بحث بسیار بزرگی بود. تعهدات ایالات متحده بود به مسئله افغانستان و زیر مجموعه‌های دیگه هم داشت، این یا بحث‌های دیگه هم بود مثل مذاکرات برجام که اون موقع داشت پشت پرده در عمان انجام می‌گرفت و کم کم بعد از چند سالی تبدیل شد به اون معاهده‌ای که 2 سال 3 سال بعد، فکر کنم در سال 2015 اگه اشتباه نکنم دقیقاً امضا کردن. ولی هر سال بالاخره بستگی به اون چیزی که مشکلات حاد روز و بعد مشکلات راهبردی دراز مدت هستند، این کنفرانس امنیت بالاخره یک مجموعه است از متخصصین امنیت ملی و امنیت بین‌الملل، از سران هم لشکری و هم کشوری، متخصصین نظامی، جمع‌آوری اطلاعات و ضد اطلاعات. ولی در رأس این قضیه سران کشورها، هم سران کشورها مثل رؤسای جمهور، بعضی موقع در حد پادشاه یا در حد ارزم به حضور شما رهبرهای کشورها میان و هم رؤسای دولت، باز هم رئیس جمهور و هم نخست وزیرهای دولت‌ها میان. ولی عملا مذاکرات و اون صحبتایی که انجام میشه در سطح وزیر و معاون وزیر و دستیار معاون وزیری که در کارگروه‌های مختلف بعد از اینکه خب بالاخره رؤسای جمهور و نخست وزیرها و رهبرها سخنرانی‌های خودشونو کردن، در کارگروه‌های مختلف با هم صحبت می‌کنن و معمولاً 3 جنبه دارن. همونطور که عرض کردم، جنبه اول همیشه مسائل راهبردی است. تا موقعی که من یادم میاد و من توی این حوزه فعال بودم، مسئله ظهور چین یکی از مسائل اصلی است، مسئله تحرکات روسیه که از مسائل اصلی است. خب مثلا 2014 اون چیزی که تحت شعاع قرار داده بود و 2015 مسئله عرض کنم بزرگ شما همین کنفرانس امنیتی مونیخ رو اشغال کریمه بود توسط روسیه. پس چین، روسیه و اقتصاد جهانی و ظهور قدرتی مثل چین همیشه از صحبت‌های اصلی است. بعدم مسائل منطقه‌ای و فرامنده که مثلا در امسال بدون شک نه تنها این تحرکات نظامی و اشغال اوکراین توسط روسیه مطرح خواهد بود، بلکه کمک‌های جمهوری اسلامی و اینکه دیگه عملاً جمهوری اسلامی شده یکی از کشورهای قمری و تحت المدار در مدار روسیه. نگاه بکنید، پارسال 22-23 فوریه بود که روسیه عملاً اون ماشه اشغال رو کشید و اوکراین اشغال کرد. امسال 17 و 19 فوریه اگه اشتباه نکنم کنفرانس امنیت مونیخ برگزار میشه. تقریباً تطابق داره با 1 سال، اون 1 سال به قول معروف 1 سالگی یک همچین اشغالی. ولی موضوعاتی که بررسی خواهد شد، میگم مسائل راهبردی دراز مدت، مسائل منطقی و مسائلی که خب امروز حاد هستن. چیزای دیگه هم که به نظر خواهد اومد اینه که این اولین سالی است که مسئله کووید دیگه بسیار کرونا به صورت بسیار گسترده در دنیا مطرح نیست. پارسال همین موقع مطمئنم بینندگان یادشون میاد، شما هم یادتون میاد، و 2 سال پیش همین موقع اصلا دنیا در یک وضعیت دیگری بود. یکی از بحث‌ها هم که خواهد شد و فراموش نخواهد شد این هستش که در مورد یک پاندمی دیگری که اگر بخواد اتفاق بیفته یا احیانا جنگی یا عرض کنم بزرگ شما استکاک نظامی ایجاد بشه که باعث بشه پاندمی ایجاد بشه یا باعث بشه که امراض مختلف صعب العلاج یا غیر العلاج اتفاق بیفته، اون موقع دنیا چجوری با این قضیه مبارزه بکنه. بالاخره این مسائلی هستش که مسائل مهم این کنفرانس خواهد بود. ولی جنبندی بخوام بکنم، این مهمترین گردهمایی سیاسی
امنیت ملی و امنیت بین‌المللی دنیاست که سابقه چند ساله داره و امسال عدم حضور سران روسیه و عدم حضور خب جمهوری اسلامی که خب بالاخره معمولا هم اینجا در جمهوری اسلامی حالا اگر نماینده هم میفرسته یا میفرستاد قبلا خیلی اون رو به عنوان یک بازیگر اصلی و اساسی بین‌المللی که نگاه نمی‌کردن، ولی اینکه روسیه حضور نداره و اون رو عملاً به عنوان یک قدرت دیگه بازی به همزن و گستاخ و یاغی دنیا می‌بینه و دنیا آزاد می‌بینه. این یکی از مهمترین به نظر من تغییراتی است که بین امسال و چند سال اخیر هست. ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن. سازمان عفو بین‌الملل هشدار داده دست کم 14 نفر در ارتباط با اعتراضات و برای اتهاماتی به غیر از قتل عمد در معرض خطر اعدام قرار دارند. این سازمان همچنین صدور احکام اعدام برای این افراد رو ناقض تعهدات ایران بر اساس قوانین بین‌المللی خونده و خواستار تعلیق فوری این احکام شده. این سازمان از مقامات جمهوری اسلامی خواسته تا خشونت علیه معترضان رو فوراً متوقف کنه و به ناظران مستقل حقوق بشر اجازه دسترسی به محاکم مربوط به اعتراضات رو بده. بنابر گزارش‌ها جمهوری اسلامی دست کم 10 نفر از این افراد رو مورد شکنجه از جمله شلاق، شوک الکتریکی، تهدید به مرگ، تجاوز و خشونت جنسی قرار داده. هادی قائمی مدیر کارزار حقوق بشر در ایران از نیویورک با ماست. قائمی، بسیار تکان دهنده هست این گزارش، اما به گمانم متاسفانه گزارش ناآشنایی نیست برای بسیاری از ایرانی‌ها. بله، شما دقیق می‌فرمایید. این نگرانی‌ها بسیار عمیق هست که ماشین اعدام جمهوری اسلامی هیچ قصد توقفی نداره و اهمیتی هم براش نداره که آیا جان بیگناهان رو میگیره و جوانان کشور رو پرپر میکنه. این که 10 نفر از این 14 نفر رو حداقل ما میدونیم که تحت شکنجه های بسیار بسیار شدید قرار گرفتن، نشون از عزم قوه قضاییه برای این محاکمات غیرعادلانه و اعدام اونها هست. نکته مهمی که عفو بین‌الملل روی اون دست میگذاره و به نظر من تمام فعالین و تمام کسانی که قصد دارند جلوی این اعدام ها رو بگیرند باید از کشورها و نهادهایی مثل سازمان ملل بخوان که از دولت ایران، حکومت ایران این درخواست رو بدن، حضور ناظرین مستقل هست. جمهوری اسلامی الان داره دو گونه عمل میکنه. از یک طرف این محاکمات رو پیش میبره، بیش از 20,000 زندانی سیاسی رو در زندانها داره و چرخه اعدامش رو ادامه میده، ولی از اون طرف مثل دیروز یا چند روز پیش یک دفعه خبر عفو و آزادی معترضین رو در دنیا پخش میکنه، خبری که فقط پروپاگاندا بود و میدونیم که هیچ عمل کرده واقعی پشتش وجود نداره. ما برای اینکه توجه جهان معطوف بمونه به اعدام ها و وضعیت 10,000 زندانی سیاسی، باید حضور ناظران مستقل در دادگاه های و محکمه های جمهوری اسلامی رو درخواست کنیم و این به نظر من نکته مهمی هست. هر آنچه که می‌دانیم جمهوری اسلامی به احتمال زیاد این کار رو انجام نخواهد داد، ولی نشون خواهد داد که چقدر از حضور ناظرین مستقل میترسد و دادگاه‌هاش در حقیقت بیدادگاه هستند. پس ما نباید صبر کنیم تا این اعدام‌ها انجام بشه و بعد به دنبال محکومیت جهانی اون باشیم. باید قبل از این اعدام‌ها جامعه جهانی رو بسیج کنیم و تمام اهرم‌های فشار بر جمهوری اسلامی رو اعمال کنیم. ممنونم از شما. هادی قائمی مدیر کمپین حقوق بشر در ایران از نیویورک. هیلل نوئر مدیر سازمان دیدبان حقوق بشر در پیامی از اعضای شورای حقوق بشر سازمان ملل خواسته تا در زمان سخنرانی حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی سالن را ترک کنند. بناست امیرعبداللهیان 20 روز دیگه در شورای حقوق بشر سخنرانی کنه. من هیلل نوئر از سازمان دیدبان سازمان ملل متحد هستم. اینجا در شورای حقوق بشر فعالیت می‌کنم و به تازگی فهمیدیم که حسین امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه رژیم جمهوری اسلامی 27 فوریه برای سخنرانی در افتتاحیه این شورا در سال 2023 به ژنو خواهد آمد. کسانی که اقدام به شکنجه، تجاوز و کشتن زنان بیگناه به جرم اعتراض به حقوق انسانیشان می‌کنند
میکنند سزاوارانی نیستند که در هیچ نهاد حقوق بشری حضور داشته باشند. همانند سال گذشته وقتی وزیر خارجه روسیه صحبت کرد، از همه کشورهای متمدن می‌خواهیم با مردم ایران اعلام همبستگی کنند و لحظه‌ای که وزیر خارجه ایران صحبت می‌کند سالن را ترک کنند. خود هیلل نوئر مدیر اجرایی سازمان دیدبان حقوق بشر از ژنو با ماست. آقای نوئر، چقدر غریب هست به نظرتون که در شرایطی که سرکوب حقوق بشر در ایران اینقدر جدی هست، نماینده جمهوری اسلامی قراره بیاد و سخنرانی کنه؟ ببین نگاه بکنیم به این مسئله. این به نظر ما خیلی باعث شرمه و همچنین اون پستی رو که شما نشون دادین اونجا بحث کرده در موردش که این رژیمیه که در واقع مردم رو شکنجه میکنه، اون به اونها تجاوز میکنه، زنها رو میکشه و میندازه تو زندون، که در واقع فقط به خاطر اینکه اینا میخوان حقوق بشر اساسی و بنیادین خودشون رو داشته باشن. این در واقع ایده و فلسفی که پشت سازمان ملل هست که در واقع یک در واقع بخش بسیار مهمی از جامعه جهانی رو تشکیل میده، این رو بیارن اینجا و در واقع وزرای خارجه دنیا رو جمع بکنن و اجازه بدن که این بیاد براشون صحبت بکنه. این در واقع توهین برای مردم ایران و توهین به هزاران نفر از ایرانیایی که در اونجا در واقع در زندان هستن و در واقع در شکنجه و در وضعیت بدی قرار داره. ما میدونیم که در واقع سازمان ملل اهمیت نمیده به سیاست‌های داخلی خودشون، اما ما از تمام دموکراسی‌های دنیا می‌خوایم، فرانسه، بریتانیا، ایالات متحده، کانادا و همه اونهایی که در واقع یک احترامی قائلن برای این مسائل، خودش از در واقع سالن بیان بیرون، از اتاق بیان بیرون موقعی که این داره صحبت بکنه. در مورد لاوروف این رو استفاده کردن و باید این رو دوباره استفاده بکنن برای این در واقع رژیم ایران و وزیر خارجه امیر عبداللهیان. شما خودتون الان ژنو هستید در مقر اروپایی سازمان ملل، آیا صحبت کردید با دیپلمات‌های غربی و چقدر استقبال کردن از پیشنهاد شما؟ ببین من خیلی واضح بهتون بگم و رو راست باشه، من فکر نمی کنم که ساده باشه. این در واقع کیس لاوروف یک کیس خارق العاده بود که کشورهای اروپایی همه با هم متحد بودن در علیه روسیه و اونا رو اخراج کردن از اون در واقع شورای حقوق بشر. در مورد ایران یه خورده مسئله پیچیده هست. از یه طرف می‌دونیم که اونها تونستن در واقع موفق بودن که بتونن از کمیسیون مقام زن اخراج بکنن. قبلا این اتفاق نیفتاده بود. نشون میده که کشورها این اراده رو دارن که قوی عمل بکنن در این زمینه. اما باز هم ما می‌دونیم که کشور اروپایی و ایالات متحده تحت رئیس جمهور بایدن هنوز دارن میگن که ما میخوایم با ایران کنار بیایم و دارن درخواست میکنن که در واقع این صحبت‌ها و گفتگوهای سر مسائل هستی حفظ پیش بره. به همین دلیل به نظر من سخت موقعی که ما داریم صحبت بکنیم که میخوایم به میز مذاکره برگردیم، اینا رو دارن این حرفا رو میزنن، اونا خارج بشن از سالن و در واقع این فرصت رو از بین ببرن. من رو راست باشم با شما، من فکر میکنم که خیلی سخت خواهد بود که کشورها یه شهامتی رو در این زمینه به خرج بدن و خارج بشن و یک پیامی رو بفرستن و در واقع فشار افزایش بدن. میشه بعضی از کشورها مثل بریتانیا هماهنگ کرد این مسئله. ممنونم از شما هیلل نوئر، مدیر اجرایی دیدبان سازمان ملل از ژنو سوئیس. همزمان با گزارش از وضعیت وخیم برخی شهروندان خارجی زندانی در ایران، خواهر و وکیل مدافع بنجامین بریر، شهروند فرانسوی زندانی در ایران، خبر دادند که او از 8 بهمن بار دیگه دست به اعتصاب غذا زده. بنجامین بریر در بهار 2 سال پیش بعد از سفر به ایران بازداشت و به اتهام جاسوسی به 8 سال زندان محکوم شد. او یکی از 7 تبعی فرانسوی زندانی در ایران و حالا در زندان وکیل آباد مشهد زندانی. ساعتی پیش بلندین بریر، خواهر بنجامین، گفتگویی داشت با برنامه تیتر اول که با هم می‌بینیم. بنجامین با اعتصاب غذا میخواد با این بی‌عدالتی علیه خودش مبارزه کنه و شرایط سخت خودش رو به ما نشون بده، چون اون مرتکب هیچ جرمی نشده. در طول 3 سال زندانی بودن اون هیچ تغییری در شرایطش به وجود نیامده.
اون قصد داره به همه نشون بده که همه اتهامات علیه اون بی اساس هستن و باید هر چه زودتر آزاد بشه و حالا هم برای این منظور جون خودشو در خطر قرار داده. من منتظرم بعد از این مصاحبه واکنش مقامات ایرانو ببینم، چون تا امروز و بعد از تماس تلفنی با اون ما هیچ اطلاعاتی از آخرین وضعیت بنجامین نداریم. امیدوارم اونا بعد از این مصاحبه ما رو از وضعیت و حال بنجامین با خبر کنن. به همین دلیل بود که من با شبکه شما تماس گرفتم. امیدوارم اونا ما رو از این بی اطلاعی بیرون بیارن، چون ما شدیداً نگران وضعیت بنجامین هستیم. ما معمولاً هر 2 یا 3 هفته یک بار یه تماس تلفنی با هم داشتیم، اما در طول 1 ماه گذشته هیچ تماسی بین ما برقرار نشده. در همین فاصله بود که به من اطلاع داده شد که اون یه اعتصاب غذایی اعتراضی رو شروع کرده. ما نمیتونیم برای یه تماس تلفنی برنامه‌ریزی کنیم، چون این فقط به میل و دستور مسئولای زندان صورت میگیره. البته بنجامین این اجازه رو داشته که با کنسول فرانسه و وکیلش در ایران تماس بگیره و از طریق اونا بود که ما از اعتصاب غذایی اون مطلع شدیم. هیچ قانون و مقررات مشخصی برای تماس میان زندانیان با نزدیکان و خانواده‌هاشون در ایران وجود نداره و فقط بخت باید برای انجام اون به سراغشون بیاد. همه امید ما به داشتن خبر سلامتی اون به این بستگی پیدا کرده که زندانبان اون هوس بکنه که ما اجازه تماس تلفنی با اونو داشته باشیم. البته وزارت خارجه فرانسه پیگیر کیس بنجامین هست و آزادی اون براشون یه اولویته، اما ما دقیقاً نمیدونیم که دولت فرانسه چه روندی رو برای این کار طی میکنه و خواهان دریافت اطلاعات بیشتر از مسئولان وزارت خارجه خودمون هستیم. ما میخوایم فرانسه در این مورد با قاطعیت عمل کنه تا آزادی اون رو تضمین کنه. نماینده سازمان ملل در امور خلع سلاح‌های شیمیایی با متهم کردن دولت بشار اسد برای استفاده از سلاح‌های شیمیایی در شهر دوما در سوریه گفته هر گونه استفاده از این سلاح‌ها غیر قابل قبوله. به دنبال انتشار گزارش سازمان منع سلاح‌های شیمیایی درباره استفاده از سلاح‌های شیمیایی در حمله به شهر دوما توسط ارتش سوریه، ساعتی پیش جلسه شورای امنیت سازمان ملل تشکیل شد. بر اساس این گزارش در آوریل 2018 حداقل 1 هلیکوپتر نیروهای ویژه سوری 2 سیلندر حاوی گاز سمی کلور رو به سمت مناطق مسکونی در این شهر پرتاب کردند که منجر به کشته شدن 43 نفر و مجروح شدن بسیاری از ساکنان این منطقه شده. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، در گذشته هم در دوران زمامداری بایدن نگرانی‌های جدی وجود داشت در مورد استفاده دولت بشار اسد از سلاح‌های شیمیایی. این گزارش جدید چه میگه و اونجا در نشست سازمان ملل چه گفتن مقامات کشورها؟ فردا دقیقاً همینطوره. دقیقاً فکر میکنم این 15مین جلسه شورای امنیت باشه در مورد استفاده سلاح‌های شیمیایی توسط دولت بشار اسد علیه مردم سوریه و 9مین گزارشی هست که منتشر میشه از سوی تیم تحقیق و شناسایی سازمان منع سلاح‌های شیمیایی در مورد استفاده سلاح‌های شیمیایی توسط بشار اسد در سوریه و این 3مین گزارشی هست که در مورد استفاده سلاح‌های شیمیایی در دوما منتشر میشه. 2 هفته قبل بود که این گزارش منتشر شد. فردا در این گزارش همونطور که تو گفتی اشاره شده که در سال 2018 2 بالگرد دولت بشار اسد 2 سیلندر مواد شیمیایی رو بر روی مردم منطقه دوما در اطراف دمشق پرتاب می‌کنند. در نتیجه 43 نفر از جمله مردان، زنان و کودکان مخصوصاً کشته میشن که همون موقع اگه یادت باشه عکس‌های خیلی غم‌انگیز و ناراحت کننده ای از کودکان منتشر شد فرداد که نشون میداد چطور بشار اسد استفاده کرده از سلاح‌های شیمیایی در دوما. امروز هم که در جلسه شورای امنیت به این موضوع و این گزارش پرداخته شد، همه کشورهای عضو
سازمان ملل بجز کسایی که حالا طرفدار دولت سوریه هستند ببخشید مثل جمهوری اسلامی و روسیه خواستار این شدند که دولت بشار اسد با تیم تحقیقاتی و شناسایی همکاری بکنه و کلاً از بین ببره و به قطعنامه 2118 سازمان ملل شورای امنیت سازمان ملل پایبند بمونه. شورای امنیت سازمان ملل در سال 2018 بود که یک قطعنامه رو صادر کرد. این قطعنامه از دولت بشار اسد خواسته بود که تمام انبارهای سلاح‌های شیمیایی خودش رو از بین ببره که همون موقع بود که دولت بشار اسد اتفاقا گفته بود که انبارهای سلاح رو از بین میبره، ولی این گزارش نشون میده که نقص‌هایی وجود داره در این از بین بردن انبارهای سلاح‌های شیمیایی توسط بشار اسد. امروز در جلسه شورای امنیت نماینده بریتانیا در سازمان ملل یک حرف جنجالی رو زد که سرخط خبرها شده. او گفت که دولت بشار اسد از سال 2018 بین سالهای 2018 و 2019 شروع کرده به انبار کردن دوباره سلاح‌های شیمیایی تا بتونه اونا رو دوباره استفاده بکنه در سوریه علیه مردمی که در روی زمین هستن، مردم عادی که تا حالا حداقل ثابت شده که 5 بار دولت اسد از سلاح‌های شیمیایی استفاده کرده. دولت سوریه نمایندش اینجا واکنش نشون داد و این حرف‌های نماینده بریتانیا رو پروپاگاندای کشورهای غربی خوند. نماینده روسیه در همون اوایل جلسه شروع کرد به حمله کردن به اعضای شورای امنیت و گفت که اینا پروپاگاندای کشورهای غربی هست و میخوان اونا حملات خودشون رو در سوریه ادامه بدن. و بعد رسیدیم به سخنرانی نماینده جمهوری اسلامی ایران در این جلسه که اون هم با طرفداری از سوریه و دولت اسد گفت که همونطور که غرب عراق و صدام رو مسلح به مواد شیمیایی کرده بود علیه مردم ایران در زمان جنگ عراق و ایران، حالا داره همون پروپاگاندا رو کلا داره توسعه میده و استفادهش میکنه به نفع خودش در سوریه. به هر حال این اوضاع همینطور ادامه داره و به خاطر تفرقه‌ای که در شورای امنیت سازمان ملل وجود داره هنوز شورای امنیت نتونسته دولت اسد رو پاسخگو بکنه به خاطر استفاده سلاح‌های شیمیایی در سوریه. فرداد ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک. جو بایدن امروز در کنگره آمریکا سخنرانی میکنه. به نظر میرسه سخنرانی سالانه رئیس جمهوری آمریکا با عنوان وضعیت کشور به موضوعاتی مثل تنش در روابط چین و آمریکا و سرنگونی بالون جاسوسی چین در آسمان ایالات متحده بپردازه. احتمالاً حمله روسیه به اوکراین و میلیاردها دلار کمک مالی نظامی آمریکا به کشور هم از جمله موضوعاتی که در بخش سیاست خارجی این سخنرانی مطرح میشه. انتظار میره آقای بایدن از این سخنرانی به عنوان سکویی برای تبلیغ خودش در انتخابات ریاست جمهوری سال 2024 هم استفاده بکنه. ساعت 5 صبح به وقت تهران هست این سخنرانی. با همراه همکارم آرش علایی پوشش ویژه خواهیم داشت. خود آرش هم الان از کنگره به ما پیوسته. آرش، گمان میره چه چیزهایی مطرح بشه؟ ببین آقای بایدن کلاً جان کلامی خواهد بود در این گزارش سالانه که قرار به ملت بدهد در آمریکا. سعی خواهد کرد که به رای دهندگان آمریکایی بگوید که کار دولتش بهتر از اون چیزی بوده که الان مردم آمریکا میگویند هست. اگر شما نگاه کنید به آخرین آمارها، بیش از 61% آمریکایی‌ها میگویند از زمانی که جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا شده وضع اقتصادیشون بدتر شده. نزدیک به 75% آمریکایی‌ها میگن مملکت روی ریل اشتباه قرار داره و داره به ناکجا آباد میره. و وقتی آمار اقتصادی هم میخونید میبینید که در 40 خورده سال گذشته آمریکایی‌ها تورمی مثل اون چیزی که در سال 2022 تجربه کرده بودن رو در 40 خورده سال تجربه نکرده بودن. بنابراین آقای بایدن سعی خواهد کرد بیاید و اعداد ارقامی رو بخونه که بگوید دولتش
خوب کار کرده، در این 2 سال دستاورد داشته. احتمالاً آقای بایدن میاد و تمرکز میکنه با آمار اشتغال و درست است آقای بایدن از زمانی که در کاخ سفید اومده آمار اشتغال در آمریکا بهتر شده، وضعیت اشتغال بهتر شده، بازار کار باز شده. وقتی شما یه سری از آمارهای مربوط به کووید رو میخونید، آقای بایدن موقعی که اومد به کاخ سفید نزدیک روزی 140,000 نفر کووید میگرفتن. در سال دوم نزدیک 160,000 شده. در طول 1 سال گذشته فرداد این رقم به زیر 50,000 تا رسیده در روز که هنوز زیاد هست ولی خب خیلی کاهش پیدا کرده. و آقای بایدن احتمالاً سعی خواهد کرد که بر روی این داستان‌ها انگشت بذاره و بگوید دولتش کاربرد خوبی داره. از اون ور هم ما در ایران اینترنشنال منتظر این خواهیم بود که ببینیم در بخشی از اون سخنرانی ایشون که قرار است به مسائل سیاست خارجی اشاره کنه، آیا به ایران هم اشاره خواهد کرد. وضعیتی که الان ایالات متحده داره با روسیه در اوکراین که بعضی بهش میگن جنگ نیابتی، الان خب در صدر مسائل سیاسی آمریکا هست و مشکلاتی که امریکا با یه سری از متحدین خودش در ناتو داره برای که بخواد از اوکراین حمایت کنه. قضیه چین رو تو بهش اشاره کردیم، بالونی که چند روز پیش متوجه شدن آمریکایی‌ها بر فراز ایالت مونتاناست و گذاشتن چند روز بگذره، حالا بعد بیاد رو آب‌های بین‌المللی، نزدیک آب‌های بین‌المللی بشه اونجا بزنش. و سر این داستان هم تنش وجود داره. 3-4 ساعت پیش هم چاک شومر رهبر اکثریت سنا گفتش که دولت بایدن تحریم‌های بیشتری رو بر علیه چین میخواد تصویب بکنه و الان تنش با چین هم مسئله دوم است. آیا به ایران اشاره خواهد کرد آقای بایدن؟ منتظر خواهیم موند و خواهیم دید. من پیش بینی کنم که اگر قرار باشه آقای بایدن راجع به ایران صحبت بکنه، بخشی رو راجع به خیزش انقلابی مردم ایران اختصاص بده و راجع به مسئله اتمی صحبت نکنه. دولت بایدن در 1-2 سال گذشته در مورد مسئله اتمی هیچ دستاوردی نداشته است که الان بخواد بیاد و در این سخنرانی سالانه بهش افتخار کنه. و تنها مسئله‌ای که ممکن است که آقای بایدن بیاد و وقت بذاره در این سخنرانی حدوداً 1 ساعته‌ای که قراره بیاد از عملکرد دولت خودش دفاع بکنه به ایران، احتمالاً خیزش انقلابی مردم ایران خواهد بود و اینکه این خیزش انقلابی چه تأثیری در خاورمیانه خواهد گذاشت و کشورهای دور و بر ایران. ممنونم از همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. بار دیگه تکرار میکنم که ما هم امشب پوشش ویژه‌ای خواهیم داشت ساعت 8:30 شب به وقت شرق ایالات متحده آمریکا که میشه 5 صبح به وقت تهران. اگر بیدار بودید خوشحال میشیم که به ما بپیوندید. ممنونم از تو آرش علایی. با گذشت تقریباً 2 روز از زلزله‌هایی که سراسر خاورمیانه رو لرزوند، کار امدادرسانی و نجات بازمانده‌ها ادامه داره. یونیسف با صدور بیانیه هشدار داده هزاران کودک سوری و ترک در معرض خطرند. با هم نگاهی بندازیم به بعضی از کودکان نجات داده شده.